تشکر از همه شما. از همینجا به همتون سلام میکنم و خیر مقدم میگم. قانونگذاران ارجمند، شخصیت‌ها و حضار محترم، بسیار باعث خوشحالیه که امروز میزبان شما در خانه مقاومت ایران هستیم. خیلی خوش آمدید. و از اینجا سلام میکنیم به خواهران و برادرانمون در اشرف 3 که از راه دور در این اجتماع حضور دارند. دوستان عزیز، مقاومت مردم ایران با پشتوانه رزم و فداکاری در یک جنبش سازمان یافته و یک نسل جوان شورشگر برای تغییر بزرگ در ایران و به زیر کشیدن استبداد دینی و تشکیل جمهوری دموکراتیک مبارزه می کند. وقایع طوفانی در یک سال اخیر هرچه بیشتر اهمیت کلیدی یک آلترناتیو دموکراتیک رو برجسته میکنه که حامل راه حل حقیقی مسئله ایران است. در یک سال گذشته قدرت رژیم آخوندی با 100,000 نیروی جنگی در پایگاه اصلی 40 سالش یعنی سوریه به کلی از بین رفت. نیروی نیابتی استراتژیکش با وجود زرادخانه‌ای با 150,000 موشک به طور جبران ناپذیری کمرشکن شد و بازوان جنگی و تروریستیش در عراق خاموش و زمینگیر شدند. مهمتر این که این رژیم در داخل ایران با سونامی تنش‌های سیاسی، نارضایتی‌های مردمی، چالش‌های اقتصادی و اجتماعی مواجه شده و نمایش‌های انتخاباتیش در سال گذشته توسط بیش از 90% مردم ایران تحریم شد. اما ببینیم این تغییرات بزرگ چگونه کلیت رژیم رو به چنین موقعیت ضعیفی کشانده. پاسخ به این سوال رو در چند زمینه اقتصادی، اجتماعی و سیاسی به اختصار میشه چنین اون رو بیان کرد. برای مطلع شدن از وخامت اوضاع اقتصادی در ایران فقط کافیه به چند سخنرانی رئیس جمهور خامنه‌ای گوش کنید. اون بیوقفه از انواع ناترازی‌ها شکایت میکنه. ناترازی در بودجه، انرژی، آب، برق، گاز، دارو، نان، ناترازی در فضای آموزشی، امکانات درمانی، وسایل نقلیه عمومی و بسیاری موضوعات دیگه. اون به این کمبودهای فاحش اعتراف میکنه تا خشم مردم معترض رو مهار کنه. اما این حقیقت رو میپوشونه که چگونه بخش اعظم دارایی‌های کشور در طرح‌های اتمی، موشکی و جنگ افروزی رژیم در منطقه به هدر میره و چطور در اثر چند دهه غارتگری برنامه ریزی شده معضلات عمیق اقتصاد ایران کنترل ناپذیر شده. امروز بنگاه‌های بزرگ مالی و اقتصادی دولتی یا ورشکسته شدند یا در آستانه ورشکستگی هستند. از بانک‌ها، شرکت‌های بیمه، مؤسسات تامین اجتماعی تا صندوق‌های بازنشستگی. رژیم حاکم در 4 سال گذشته از محل فروش نفت و محصولات پتروشیمی
درآمد قابل توجهی به دست آورده. اما ماشین سرکوب و جنگ همه رو میبلعه و چیزی به مردم ایران نمیرسه. کسری بودجه هر سال بیشتر از سال قبله و دولت گوش به فرمان خامنه‌ای رو از پا درآورده. تورم بالا وسیله غارت جیب‌های مردم شده. قدرت خرید مردم سقوط کرده و ریال ایران به یکی از بی‌ارزش‌ترین پول‌های جهان تبدیل شده. سرمایه‌گذاری در بسیاری رشته‌ها تقریباً به صفر رسیده و هر سال مقدار بیشتری از سرمایه‌های مالی کشور به خارج از کشور فرار می‌کنه. سقوط شتابان اقتصاد کشور رو به خصوص در کمبود شدید گاز و برق میشه دید. میدونید که ایران از نظر ذخایر نفتی در مقام سوم جهان و از نظر ذخایر گاز در مقام دومه. با این حال بخش زیادی از بنزین مورد نیاز مردم از خارج وارد میشه. رژیم به اندازه‌ای در تأمین برق و گاز ناتوان شده که همه روزه برای چندین ساعت شهرهای ایران در خاموشی فرو میره. در نتیجه کسب و کار مردم و فعالیت مدارس و دانشگاه‌ها نابسامان شده. بسیاری از واحدهای تولیدی به تعطیلی کشیده شده و موج جدیدی از بیکاری به راه افتاده. این رژیم بیش از 2000 میلیارد دلار رو در پروژه‌های اتمی به هدر داده، اما فقط کمتر از 2% برق ایران توسط نیروگاه اتمی تأمین میشه. اگر رژیم فقط 10% این هزینه رو صرف ساختن نیروگاه‌های خورشیدی یا گازی کرده بود، امروز زندگی مردم در این همه نابسامانی فرو نمی‌رفت. یک سونامی هولناک دیگه در جامعه ایران محروم سازی 10 میلیون نفر از نیازهای اولیه و بی خانمان کردن اونهاست. این رژیم امنیت شغلی رو از بین برده. اقشار وسیعی از مردم رو از بیمه و درمان محروم کرده. دسترسی به آموزش، اینترنت، مسکن و حمل و نقل ارزان رو بسیار سخت کرده و با ارزانسازی نیروی کار جامعه رو به نقطه عصیان و انفجار کشانده. بیش از 95% جمعیت 20 میلیونی کارگران به صورت غیر رسمی در آمده اند. یعنی شغلشون بی ثبات و موقتی و بی آینده است. 1/4 جمعیت از فرط بیخانمانی و فقر به هومنشین‌های محروم رو آوردند که قطعاً قربانی اول این شرایط زنان و کودکان هستند. همچنین کمبود آب و در برخی جاها قحطی آب بخش زیادی از جمعیت کشور رو در تنگنا قرار داده. آب در ایران یک مسئله قویاً سیاسیه. به یغما رفتن آبها توسط سپاه پاسداران و سیاست ضد ملی خامنه‌ای به منابع استراتژیک آب کشور لطمات بسیار زیادی وارد کرده. به طور خلاصه ویژگی جامعه ایران رو میشه در خصومت همگانی با این رژیم تعریف کرد. اکثریت مردم در محاوراتشون در جداسازی مردم از رژیم خودشون رو رو در روی این رژیم قرار میدن و میگویند
اونها و ما، در واقع یک دره عظیم و پرناشدنی میان دو طرف ایجاد شده. در این چند دهه رژیم در کارخونه ها و دانشگاه ها با استفاده از شبه نظامیان بسیج یک کنترل پلیسی و اطلاعاتی برقرار کرده. اخیراً یک قرارداد رسمی بین نیروی سرکوبگر انتظامی و وزیر آموزش و پرورش رژیم امضا شده که مدارس و دانش آموزان و معلمان رو تحت کنترل نیروی سرکوبگر انتظامی در آورده. شمار بازداشت‌ها هر سال حداقل بین 1 تا 1.5 میلیون نفره. در دوره 10 ماهه پزشکیان 1275 نفر اعدام شدند و به طرز وحشتناکی فقط در ماه اردیبهشت، یعنی در یک ماه، 170 نفر به دار آویخته شدند. اما با همه این بگیر و ببندها و سرکوب، شهرهای ایران هر روز صحنه اعتراض و اعتصابه. از کارگران نفت و گاز و پتروشیمی، کشاورزان، پرستاران، معلمان، معدنکاران تا نانواها، کامیونداران و بازنشستگان. از حدود 10 روز پیش کامیونداران زحمتکش در 152 شهر از 31 استان دست به اعتصاب زدند. داد کامیونداران شریف از بی‌عدالتی بلنده و اونها در این روزها صدای میلیون میلیون مردم زحمتکشی هستند که توسط این رژیم غارت شدند. و سوال اینه که راستی چرا این رانندگان که کمترین و ابتدایی ترین حقوقشون رو میخواهند پاسخ نمیگیرند و به جای آن دستگیر میشوند؟ خطاب به مردم شریف ایران میگویم همصدا با اونها، از این اعتصاب سراسری حمایت کنید و رانندگان دستگیر شده باید آزاد شوند. امیدوارم که از اینجا صدای ما به همه اونها برسه که چگونه همه ارج می‌دارند تلاش‌های اونها رو برای ادامه این اعتراض. همچنین نانوایان زحمتکش که برای به دست آوردن نان خود و نان مردم از گرانی آرد، بیبرقی و خراب شدن دسترنجشون به تنگ اومدند، اونها به آخوندهای حاکم هشدار داده اند که ساکت نمی نشینند. در زندانها نیز خروش زندانیان سیاسی در سه‌شنبه‌های نعب اعدام خاموشی ندارد. اونها هر هفته ایران رو تحت تاثیر شجاعت خودشون قرار میدند. این کارزار در همین روزها 70مین هفته خود رو در 45 زندان پشت سر گذاشت. درود بر همه این زندانیان در سراسر ایران. به قول مسعود، شاه به نحوی مضحک و متناقض دم از انقلاب سفید میزد و شیخ با ریا و دجالیت مدعی چیزی به نام انقلاب اسلامی بود. ما با دریای آتش و خون از دیرباز در پی انقلاب دموکراتیک نوین ایران با شرکت تمام اقشار و طبقات خلق ستمدیده بوده، هستیم و خواهیم بود. هر
چه که قیمت داشته باشد و تا هر زمان که به طول بیانجامد. آری دور نیست که خشم فروخورده تمام مردم ایران در آتش یک قیام سازمان یافته با پیشتازی کانونهای شورشی شعله‌ور شود و دودمان رژیم ستمگر آخوندها را خاکستر کند. دوستان عزیز، خطیرترین عنصر شرایط کنونی برای رژیم آخوندها وجود یک آلترناتیو قدرتمند و آماده، یعنی شورای ملی مقاومت است که آرمان مردم ایران برای دستیابی به آزادی و دموکراسی را نمایندگی می کند. این جایگزین برای سرنگونی دیکتاتوری مذهبی حاکم از توانمندی‌های ضروری برخوردار است و در شرایط انقلابی جامعه با مبارزه‌ای فعال و فداکارانه یک قیام بزرگ سازمان یافته را برای سرنگونی رژیم آخوندی هدایت می‌کند. این مبارزه پرتوانی است که به اتکای نسل جوان شورشگر ایران و در محور آن مجاهدان آزادی و کانونهای شورشی به سمت پیروزی به پیش می رود. فعالیت‌ها و عملیات کانونهای شورشی هرچند در رسانه‌های غرب به طور کامل سانسور می شود، اما همچنان به عنوان نیروی پیشتاز این مبارزه به پیش می رود و آخوندها از همین بسیار بسیار می ترسند. اونها از رو آوردن افزاینده نسل جوان به این مقاومت و مجاهدین وحشت کردند. محاکمه غیابی 104 تن از اعضا و مسئولین مقاومت و مجاهدین که هر 2 هفته یک بار در تهران برگزار می شود نمود همین وحشت رژیم آخوندی است. شبکه گسترده اجتماعی مجاهدین در بخش‌های مختلف جامعه دسترسی اون رو به محرمانه ترین اطلاعات رژیم امکان پذیر کرده. به یمن حضور همین شبکه است که شورای ملی مقاومت ایران 3 هفته قبل در واشنگتن یکی از سایت‌های مخفی اتمی رژیم در سمنان رو افشا کرد. 34 سال است که مقاومت ایران با افشای پی در پی سایت‌ها و پروژه‌های اتمی رژیم اجازه نداده که یک دیکتاتوری تروریستی با دستیابی به بمب اتمی جهان رو غافلگیر کنه. در سال 1381 مقاومت ایران سایت‌های سری نتنز و عراک رو افشا کرد. بعد از اون بود که خامنه‌ای مجبور شد برای یک دوره به تعلیق غنیسازی اورانیوم و همچنین لاک‌وموش شدن سایت‌های اتمی تن بده. از این رو جهان باید هوشیار باشه و با یک سیاست قاطع مانع فریبکاری چند باره آخوندها در این دوران بشه. همین امروز خبرگزاری‌ها اعلام کردند که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش جدید خودش گفته که ذخایر اورانیوم غنی شده رژیم به حدود 10 تن رسیده. مهمتر این که فاش کرده رژیم مواد هسته‌ای و تجهیزات آلوده اتمی رو به یک مکان نامعلوم منتقل کرده. بله، پروژه اتمی این رژیم رو به قول خودشون بر سر
دوراهی خودکشی یا مرگ قرار داده. یک مسیر اینه که خامنه‌ای این پروژه ضد ملی رو کنار بذاره و از غنی‌سازی دست بکشه که تا به حال از نزدیک شدن به اون طفره رفته. چرا؟ چون موجودیت نظام رو به این پروژه گره زده. هر قدمی که در نفی اون برداره در واقع هژمونی خودش رو نفی میکنه و تمامیت حکومت رو به سرعت به پرتگاه سرنگونی میرسونه. اما مسیر دیگه ادامه تلاش برای دستیابی به بمب اتمیه. اصرار رژیم بر گسترش برنامه‌های موشکی و بمبسازی اتمی و ادامه تروریسم دولتی که جدیدترین عملیات اون اخیراً در انگلیس کشف شد در همین مسیره. رژیمی که از حملات موشکی به خطوط کشتیرانی بین المللی در دریای سرخ حمایت میکنه، رژیمی که به صورت فزاینده و گسترده اعدام و شکنجه میکنه، لاجرم در این مسیر قدم برمیداره. اما همچنان که گفتم این یک استراتژی به بنبست رسیده است و فرجام استراتژی خامنه‌ای قیام است و سرنگونی. در همینجا به همه شما قانونگذاران و همکاران ارجمندتون که مبتکر بیانیه اکثریت پارلمان‌های ایتالیا، نروژ، مولداوی، ایسلند، کاستاریکا، آرژانتین، سنای هلند و همچنین اکثریت پارلمان‌های ایالتی براندنبورگ و زاکسن در آلمان بوده اید، اون هم در حمایت از مقاومت مردم ایران، به همه شما و همکارانتون درود می‌فرستیم. دوستان گرامی، تا اونجا که به سیاست بین المللی برمیگرده، رسیدن اوضاع ایران به این نقطه انواع گزینه‌های واهی و محکوم به شکست رو کنار زده. مسئله ایران فقط یک راه حل داره. این راه حل در دست مردم و مقاومت ایران است. تروریسم دولتی و جنگ افروزی رژیم در منطقه فقط یک راه حل داره و اون تغییر این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. و نهایتاً برنامه بمبسازی اتمی رژیم یک راه حل داره و اون تغییر این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. فراخوان ما به اروپا و همه جهان در همین راستا و بسیار ضروری است. قرار دادن سپاه پاسداران در لیست تروریستی، به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم دیکتاتوری مذهبی و به رسمیت شناختن نبرد کانون‌های شورشی با سپاه پاسداران جنایتکار. آری، آزادی ایران زمین تضمین صلح در منطقه و امنیت در جهان است و همچنان که مسعود گفت، ایران در چنگال اهریمنان عمامه‌دار با اعدام و فقر و فساد و تاریکی دست و پنجه نرم می‌کند، اما سرانجام زیباترین وطن باید گلستان آزادی و عدالت گردد. تشکر از خواهران و برادران
گرامیمون در اشرف 3 که ما رو شنیدن.